پس شناخت مشتری گپ ما رو پر میکنه. یکی از گپ هامون رو پر خواهد کرد که ما به وسیله این ابزار از این ابزار استفاده میکنیم. بهش میگم پروفایل مشتری. پروفایل مشتری با پرسونای مقدار متفاوته، ولی من نمیخوام اینها رو باز کنم اینجا. کافیه که ما بشناسیم مشتریانمون رو. ابزارش هم دادم به شما. اگه ممکنه این صفحه رو بیارین، بالاش زده پرسونای مشتری. 2-3 صفحه بعد از صفحه اوله، صفحه 4 و 5 هست. دستتون. چرا ما از این ابزار استفاده می‌کنیم؟ برای اینکه بتونیم پروداکت مارکت فیت ایجاد بکنیم. چرا این کار بکنیم؟ چون که تحقیقات به ما نشون داده اکثر شکست‌های در بیزنس‌ها به خاطر عدم تناسب محصول با بازار بوده. یعنی محصول ممکنه خوب باشه، بازار اشتباهی ما انتخاب کردیم. متوجه هستین؟ یا بازار رو خوب شناسایی کردیم ولی محصولی رو داریم آفر میدیم به اون بازار که فیتش نیست، متناسبش نیست. عمده شکست ها به خاطر همینه. محصول جدید ارائه دادی، فیت نیست با بازار هدفی که براش انتخاب کردی. همون محصول رو اگه برای یه بازار دیگه ارائه میدادی ممکن بود موفق بشه. پس این خیلی مهمه که ما با شناخت دقیق مشتریانمون پروداکت مارکت فیت رو ایجاد کنیم. این تصویر رو نگاه بکنین. نقطه موفقیت اینجاست که شما محصولی بدی که به بازار هدفت میخوره و قیمتی داره که توانمندی پرداخت داره. این سه تا هر موقع با هم دیگه جور شد، شما هر محصول ارائه بدی موفق میشی. مخصوصا در بازار ایران، بازاری که پر از نیاز. پس مارکت فیت ابزارش چیه؟ ابزارش همینه که در دست شماست. این که ما دقیقاً بدونیم که مشتریانمون کیا هستن. بذارید من اینجا با سوال میپرسم ازتون. ببینید وقتی که اینجا هست تصویرش، ولی چون مشخص نیست من براتون، ما برای هر برندی که کار میکنیم باید یه دونه از اینها در بیاریم. مثلا شما اگه 3 تا برند داری و 3 تا مدیر برند داری، باید 3 تا از این تولزی که من خدمتون ارائه دادم پر بشه. اگر یه دونه داری، یه دونه کافیه. اگر هیچ برندی نداری و میخوای برندی ایجاد کنی، نقطه شروع اینجاست. یعنی به جای اینکه ما بیایم ببینیم که چه محصولی بریم ارائه بدیم، بهتره که ببینیم به چه بازاری میخوایم خدمت رسانی کنیم. ما برعکس شروع میکنیم. ما اول میریم محصولی رو تهیه میکنیم، بعد میگیم که حالا چیکارش بکنیم. در صورتی نقطه شروع اینجاست. پس اگه شما برندهایی دارید الان، برای هر برند باید یکی از اینها رو داشته باشید. اگر ندارید و میخواین شروع بکنید، نقطه شروع به بسم الله شروع هر بیزنسی اینجاست که اول مشخص بکنید. ما معمولا یه عکس نمونه از یه مشتری نمونه مثلا اینجا میچسبونیم. اونجا زده عکس یک مشتری نمونه. میخوایم ببینیم که این آدم سن و سالش چجوریه، چه قیافه‌ای داره، اخم خوش اخلاق، خانم آقاست، جوان پیره. یه عکس نمونه برای اینکه تو ذهن عکس‌ها خیلی به ذهن میشینن به جای کلمات. یعنی در حافظه انسان بیشتر ورود میکنن. بنابراین ما چیکار میکنیم؟ اول یه عکس میچسبونیم از یه مشتری نمونم. بعد میایم اینجا در رابطه با چی؟ اطلاعات بیسیکش مینویسیم که این مشتری های ما برای این محصول، مثلا برای این اتکلان یا برای این کرم یا برای این نمیدونم چیپس یا پفک، برای اینها این مشتری نمونه ما سنش حدوداً چقدره؟ از چند سال تا چند ساله؟ وضعیت ازدواجش چجوریه؟ آیا مجرده یا متأهله؟ و اعضای خانواده چی؟ یه کسیه که مثلا بچه داره، بچه‌های زیادی داره، یا خانواده‌های کم جمعیت؟ شغلش چیه؟ حقوقش در چه حدودیه که میتونه محصولات ما رو خریداری بکنه؟ چه رفتاری بیشتر از خودش نشون میده؟ دوست داره که خودنمایی بکنه یا دوست داره گوشه‌گیر باشه؟ دوست داره که خودش رو بالاتر از اون چیزی که هست نشون بده یا دوست داره که بعضی از چیزهاشو پنهان کنه که چشم نخوره؟ چه رفتاری از خودش نشون میده؟ در چه صنعتی کار میکنه؟ اگه بی تو بی باشیم اینا رو اضافه میکنیم. پس شما به مبنای اینکه بیزنستون بی تو بی هست یا بی تو سی، میای اطلاعات بیسیک مشتری نمونتون، نه اینکه برای هر مشتری،
نه، برای هر دسته از مشتری. بعضی از مواقع شما 2 دسته مشتری دارید. مثلا اسنپ 2 دسته مشتری داره. یه دسته مشتریاش راننده ها هستن، یه دسته مشتری‌ها کیا هستن؟ مسافرها. ممکنه شما یه محصولی داری تولید میکنی که هم به درد آقایون بخوره و هم به درد خانم ها بخوره. آقایون مجرد، خانم های مثلا متأهل. نمیدونم، محصولاتتون ممکنه 2 دسته یا 3 دسته مشتری تارگت مارکت داشته باشه. شما برای هر دسته از اون تارگت مارکت یکی از اینها رو پر میکنید. پس اطلاعات بیسیکشون اینا خیلی کمک میکنه. حالا خواهید دید وقتی داریم این گپ آنالیز رو انجام میدیم، وقتی داریم این گپ رو پر میکنیم، خواهید دید که این بیس همه چیه ماست. وقتی میخوایم تبلیغات کنیم، وقتی میخوایم ایونت بگیریم، وقتی میخوایم محصول جدید ارائه کنیم، هر کاری که میخوایم بکنیم این بیسشه. و جالب 99% از بیزنس‌های درست حسابی که ما وارد میشیم همچین چیزی ندارن. به مدیر بازاریابیشون میگیم همچین چیزی، میگه هان و ادعاهای عجیب و غریب، ولی هیچ چیز مکتوبی، هیچ چیزی مشخصی نداره. نمیتونه اصلا توصیف بکنه مشتری هدفش رو. چطور بتونه دردش رو بگه وقتی خودش رو نمیتونه توصیف بکنه؟ چطور میتونه رفتارش رو توصیف کنه وقتی خودش رو نمیتونه برای ما تشریح بکنه؟ بعد قدم بعدی چیه؟ حالا میگیم که این مشتری هدف ما چه نقاط قوتی داره، چه نقاط ضعفی داره، چه سرگرمی هایی برش جالبه، دنبال چه چیزاییه، دنبال چه ورزشایی، دنبال آشپزی آیا، دنبال کتاب خوندنه، دنبال سینما رفتنه، رسانه‌های اجتماعی دوست داره، سرگرمی هاش چیه؟ می‌نویسیم. فرق داره، هر بازار هدفی سرگرمی هاشون با هم دیگه متفاوت. آقایون با خانوم‌ها، جوان‌ها با پیرها، پولدارا با افراد متوسط، اینا همه متفاوته. سرگرمی هاشون چیه؟ دغدغه هاشون چیه؟ چه چیزهایی ناامیدشون میکنه؟ از چه چیزی نگران هستند؟ اینها رو می‌نویسیم درباره مشتری. شفاف سازیه داریم چیکار می‌کنیم؟ پروفایل مشتری داریم شفاف می‌کنیم شناخت مشتریان رو. چه اهدافی دارن؟ میخوان به کجا برسن؟ مثلا اون خانومی که دنباله که بچهش رو بفرسته برای کلاس کنکور، اون هدفش چیه؟ آرزوش درباره فرزندش چیه؟ مثلا شما مؤسسه کنکور دارید، بازار هدفتون مادرهای هستن که فرزندانی دارن که در سن کنکور هستن. اهدافش چیه اون خانم، اون مادر هدفش چیه؟ یا اگه بی تو بی دارین کار میکنین، شما مثلا ارائه دهنده نرم افزارهای اچ آر هستی، نرم افزارهایی که مثلا مدیریت منابع انسانی ازش استفاده میکنن. خب دغدغه سازمانی اون مدیر منابع انسانی چیه که شما بنویسید اینجا؟ پس این چه شما بی تو سی باشین چه بی تو بی، از این باید استفاده بکنید. حالا سوالاتی که باید از خودتون بپرسین، حالا این آدم هایی که توصیفش کردی اینا کجا بیشتر پیدا میشن؟ تو چه ایونت هایی هستن؟ تو چه شبکه‌های اجتماعی هستن؟ کیا رو دنبال میکنن؟ تو چه وبسایت هایی وقت میگذرونن؟ تلویزیون میبینن یا نه؟ کدوم ورزشگاه ها میرن ورزش میکنن؟ کجاها ما میتونیم، تو کدوم سوپرمارکت ها هستن؟ کجاها ما میتونیم اینا رو گیر بیاریم؟ سوال بعدی این هست که این افراد از چه کسایی اثر میپذیرن؟ رهبر فکریشون کیه؟ مثلا اگر فلان آقای دکتر توصیه بکنه محصول ما رو، این افراد ازش اثر میپذیرن. اگه فلان بازیگر درباره محصول ما صحبت بکنه، اینا میپذیرن یا بدتر میشه، اصلا زده میشن. اگه یه خانم خانه‌دار رو نشون بدیم که داره با محصول ما وقتش سیو میشه که بتونه کمی استراحت کنه، بخوابه، آیا اون اثر بیشتری نداره تا اینکه یه بازیگر مثلا برای ما تبلیغ بکنه؟ اثر از کی میره؟ از یکی مثل خودشون، یا از یه دانشمندی، یا از یه نمیدونم دکتری، یا از یه نمیدونم یه سلبریتی، یه اینفلوئنسری؟ از کی اثر میگیرن اینها؟ چه کلماتی نظر اونها رو جلب میکنه؟ شما حتی میتونید از ابزار گوگل استفاده بکنید که ببینید این دسته از افرادی که انتخاب کردی دنبال چه کلماتی هستن، چه چیزایی سرچ میکنن بیشتر در گوگل، چه ترندی رو دنبال میکنند، چی جلب توجه میکنه. مثلا برای یه مادر چی جلب توجه میکنه؟ چیزایی که درباره فرزند نوشته میشه، درباره غذای کودک، در رابطه با بهداشت کودک، درباره رشد، درباره تربیت، درباره فلان. برای یه بیزنسمن چی
جلب توجه میکنه؟ رشد کسب و کارش، سودآوری، پول، نمیدونم چی. هر دسته از مشتریا چیز دیگه. آدمای میان سال از چی خوششون میاد؟ از جوانی، چیزی که جوان میکنه، نگهدارنده جوانی، نمیدونم چی، احساس جوانی، فلا. چه چیزی جلب برای آدمهای جوان؟ چی؟ موفقیت، دیده شدن، نمیدونم چی. بس باید مشخص کنی که بازار هدف دنبال چیه، چی جذبش میکنه. و سوال آخر اینه که اونها چطور علاقه‌مند به یه چیزی میشن، چجوری با یکی ارتباط برقرار میکنن. بیزنسمنان میخواد مثلا مشتری هدفت بیزنسمن ها هستن، چطور میتونی یه کاری کنی که به تو علاقه پیدا بکنن؟ یا زنان خانه‌دار یا مادران هستن، چطور میتونی یه کاری بکنی؟ اینا از چی خوششون میاد که سبب میشه که با تو اینگیج بشن، تعامل بکنن؟ چی کار باید بکنی براشون؟ چه خدمتی باید بهشون ارائه بدی؟ چه ارزشی باید ارائه بدی که به تو جذب بشن؟ این سوالیه که باید برای هر دسته از مشتریانتون شما مشخص بکنید و این کلید همه چیه. حالا تو میخوای در رسانه‌های اجتماعی تبلیغ بکنی، از این استفاده میکنی. میخوای تیزر بسازی، همینه. میخوای سخنرانی بکنی، همینه. میای برای سخنرانی چیزهایی استفاده میکنی که مشتری هدفت بخوادش، نه چیزی که مشتری هدفت اصلا بیزاره ازش. پس بنابراین کلید همه چیه.